زن میره ته باغ و زیر درخت گردو کنار انبار هیزوما رو نشون میده و میگه همینجا چالش کردیم. 2 تا مأمور شروع میکنن به بیل زدن. صدای شیون زن بلندتر میشه، دستاش میلرزه و با تسبیحی که به التماس از مأمور گرفته تون ذکر میگه ولیشو دیگه بعداً براتون تعریف میکنم. دوستای گلم سلام، به کانال کارگاه اسمیت خیلی خوش اومدین. مرسی از دوستای قدیمی بابت لایک و سابسکرایب به کانال و اما شما دوستای جدید زنگوله رو بزنین که پشیمون نمیشین. توی پرونده امروز قراره با یه موقعیت خیلی ویژه روبرو بشیم. توی سر خودم که 100 تا حباب سوال ساخته شد و بیشتر از قبل به این فکر کردم که آدمیزاد عجب موجود غیر قابل پیش بینی و پیچیده‌ایه. گمونم بهتره بفرستمتون پیش آیدا که حسابی غافلگیرتون کنه و با ماجرایی که میخواد براتون تعریف کنه. پس بزن بریم. من چیزی از عمو احد اصلا یادم نیست، ولی همین که میشنوی گم نشده به قدر رسیده، اونم به دست کی؟ با یه آدمی که خیلی دوستش داشت. اونم چطوری؟ با یه سنگی که کوبیده تو سرش. ببین یه جور عجیبی حال آدم خراب میشه. چند سالت بود وقتی شنیدی؟ من حدوداً 16 سال. آره دیگه، آره من هنوز 1 سال نداشتم که عمو احد گم شد. 15 سال بعدش اومدن گفتن که کشته شده. خب موافقی بریم سراغ همون روزی که این خبر رو شنیدی؟ آره همون روزی که مامانم زنگ زد به نیر خانم. وای نگو. تمام ماجرای این پرونده از تلفن مهین به نیر شروع میشه. اول بهتون بگم که مهین و نیر کی هستن اصلا. مهین مادر آیداست که صحبتاشو شنیدین و نیر هم خواهرزن عمو احد همین آیداست که 15 سال پیش گم شده. یه روز دمدمای ظهر مهین گوشی تلفن رو ور می‌داره و زنگ میزنه به نیر و بی سلام علیک با توپ پر میگه پات از زندگی من بکش بیرون. شوهرم اهل این کثافتکاری‌ها نبوده هیچ وقت. هر چی هست زیر سر توی هرزه ترشیده دهاتیه که معلوم نیست با چه طلسم و جادویی سر جمال و بستی به آخر خوده. نیر که حسابی وارفته شروع میکنه به انکار و قسم‌وهایی که اصلا همچین چیزی نیست و آقا جمال مثل برادرمه. مهینم میگه من خبرشو دارم که چند بار اومده دهات تو باغ پدریتون دیدنتون و تو همین شهر خراب شده خودمون دیدنتون. تو چه صنمی با شوهر من داری که بخوای باش این ور اون ور بری؟ نیر دستپاچه میگه خیلی نبینن اونایی که این چرت و پرتا رو میگن بهت. استغفار کن مهین جون، صبر کن تا حضوری برات توضیح بدم. آقا جمال کی میاد خونه که در حضور ایشون بگم ماجرا چی بوده. مهین میگه توضیح داری به من بده، به اون چی کار داری؟ همینجا تلفنی بگو. نیر میگه این حرفی که میخوام بزنم حرفی نیست که آدم تلفنی بگه. بعدشم الان دور و برم خلوت نیست و این حرفی خون میده. مهین میگه چیه؟ مگه قطع کردین دوتایی؟ نیر میگه از اونم بدتر. آخرش میگه تا آقا جمال نباشه من حرفی ندارم بزنم. خلاصه من این کوتاه میاد و نیر با یه ماشین خودش رو از ده میرسونه به خونه آقا مهین و وقتی آقا جمال از سر کار میاد نیر شروع میکنه به تعریف کردن ماجرایی که الان میگم بهتون. نیر میگه 15 سال پیش یه روز صبح خواهرم رباب هراسون اومد عقبم و دستمو گرفت و برد خونه‌شون. تو اتاق نشیمن پتو رو از روی احد آقا زد کنار دیدم مخ و مهلاج احد و له و لورده شده و قالیچه زیرش غرق خونه. گفت بحثشون شده و با هاون سنگی کوبیده تو سر احد. یه خورده که به خودم اومدم سراغ بچه‌هاشو گرفتم و فهمیدم اولی که مدرسه است، آخری هم که نوزاد بود خوابه. اون دوتا هم شب قبل خونه عمه‌شون خوابیدن و نیستن. رباب گریه میکرد و میزد تو سرش. گفت من زورم نمیرسه، بیا اینو بپیچیم لای همین پتو و ببریم یه جا چالش کنی. از وحشت عقل از سرم پریده بود، نمیفهمیدم درست چیه غلط کدومه. خلاصه که احدو پیچیدیم لای پتو و منم سر پتو رو گرفتیم و رفتیم سر باغ پدرم خاکش کردیم و برگشتیم. بقیه‌اش هم که خودتون میدونین. رباب به همه گفت احد از شهر برنگشته. پاسگاه ده هم 2-3 تا نامه فرستاد به شهر و آخرش هم گفتن گم شده که گم شده. خب حالا یه سر بریم پیش آیدا و ببینیم بچه چه حالی شده اون روز که اینو فهمیده. البته اینو بگم نیر اصلا این حرفا رو جلو من نگفت. همون اول مثلا با چشم ابرو من فهمیدم، ولی با چشم ابرو به مامانم حالی کرد که مثلا منو بفرسته دنبال نخودسیا که راحت حرف بزنم. مامانم منو فرستاد تو اتاق برم مثلا دنبال درس و مشق. ولی تو هم این ماجرا رو شنیدی درسته؟ آره بابا من داشتم از فضولی میمردم، مخصوصا که قبلش یعنی چند وقت قبلش از پچ‌پچ‌های مامان خاله‌ام بو برده بودم بین بابام و بین نیر خانم یه چیزی هست. حالا اصلا هر لحظه منتظر بودم خونه منفجر بشه. خلاصه که چسبیده بودم پشت در، عین 2 تا گوش فیل چسبیدم پشت در. نیر میگه سر قضیه ارث و میراث پدری به مشکل خوردن و دهداری گفته بود سند باغ پدریمون ایراد داره، ما هم که برادر نداریم مزاحم آقا جمال شدیم.
که حکم برادر داره برای ما 3 تا خواهر. این از خدا بیخبرم که آدمو از این اداره به اون اداره میفرستن. خلاصه من چند باری اومدم شهر رو بهشون زحمت دادم تا چند وقت پیش که احد خدا بیامرز اومد به خوابم و بهم گفت با چه رویی همون دستی که باش سر جنازه‌مو گرفتی دراز کردی پیش برادرم که دستگیرت بشه و سند همون باقی رو درست کنه که منو توش چال کردی. گفت تو برا من خواهری نکردی ولی برادرم در حقت برادری کرد. تو هم اگه وقتت وا نشد از نفرین من بود نیر. از خواب پریدم و دیدم عذاب وجدانی که این 15 سال داشتم شده بختک افتاده روم. تا صبح 100 بار جون دادم و همون روز ماشین گرفتم اومدم شهر. آقا شمال شاهده که با چه حالی ماجرا رو براش تعریف کردم و تو باغ پدری هم اگه ما رو دیدن دروغ نگفتن. اولش به خاطر سند و متراژ رفتیم، بعدش آقا جمال خواست ببرمش و بگم احدو کجا دفن کردیم. روسیا بنده خدا نشست همونجا فاتحه خون گریه کرد. 2-3 بار دیگه هم اومد واسه فاتحه خونی. حالا من خانم اگه دلتون از من صاف شده اجازه بدین ماشین بگیرم تا تاریک تر نشده برم ده. مهین که انگار یکی با شوکر و باتوم افتاده به جونش با دست و پای لرزون از جنایتی که شنیده و تهمتی که پای تلفن زده بوده میگه خودم و جمال میرسونیم ده. این وقت شب امن نیست جاده. مامان بابا که زدم به جاده تا نیر رو برسوننده من فوری رفتم سراغ آلبومای خانوادگی. یه جوری عکسای عموات رو نگاه می‌کردم، یه جوری که انگار قبلا ندیده بودمشون. اصلا قیافش برام مظلوم‌تر شده بود. 2 تا عکس ازش داشتیم، منو گرفته بود تو بغلش. اینو دیدم یهو زدم زیر گریه، انگار تازه خبر مرگش رو داده باشن. زنم و ربابم بود تو عکس‌ها. که من چقدر این زنو دوست داشتم، از بس مهربون و خوش زبون بود. ولی حالا نه اینکه اینو رو فهمیده بودم، انگار یه بدجنسی بدذاتی خاصی تو چشاش بود که اصلا قبلا ندیده بودم. من گفتم الان عکسای زنمو رو پاره می‌کنم، یعنی می‌خواستم پاره کنم که داداشم رسید خونه. من سیر تا پیاز داستان قشنگ براش تعریف کردم. داداشم یه فکری کرد و گفت به زنمون نمیخوره این کار باشه، ولی به نیر بیشتر میخوره. شاید خودش کشته میخواد بندازه گردن خواهرش. از فرداش مادر آیدا پیگیر ماجرا میشه و هی به شوهرش میگه که پس کی میری شکایت کنی؟ جلن میگه خوبیت نداره، رباب هر غلطی کرده ولی جوونی خودش هم حروم شده و نشسته داره یتیم بزرگ میکنه. خوشم نمیاد حرف بیفته تو دهن مردم و آبروریزی میشه و تن برادرم تو گور میلرزه. بذار همه فکر کنن داداشم گم شده و تمام. برادرزاده بدبختم تا حالا یتیم بزرگ شدن، بعد از اینم بی مادر بشن، بعد کی میاد با اینا ازدواج کنه؟ این همه وقت صدام در نمیاد چون داشتم همه چیزو سبک سنگین میکردم. ولی مهین که ولکن ماجرا نیست میگه احد خیلی در حق من برادری کرده، چطوری راضی میشی خونش پایمال بشه؟ جمال میگه این نیر بیچاره هم میشه شریک جرم و میفته زندون. مهین میگه خودش گفت که براش مهم نیست، مهم اینه وجدانش راحت بشه. جمال چند روزی به بهونه‌های مختلف تفره میره ولی مهین بیخیال ماجرا نمیشه و آخرش هم میگه همین فردا خودم و نیر خانم میریم آگاهی. جمال چاره‌ای نمیبینه جز این که کوتاه بیاد و بگه باشه خودم صبح میرم دنبال نیر و میریم آگاهی. که مهین خانم میگه مگه از روی نعش من رد چی که با نیر دوتایی بشین توی ماشین؟ حالا دیگه واسه من رابین هود شدی؟ حق ترشیده ها و یتیما رو زنده میکنی؟ بالاخره فرداش میرن آگاهی و ماجرا رو تعریف میکنن و آقا جمال به عنوان ولی دم شکایتنامه رو مینویسه و 2 تا مأمور میرن ده و رباب رو میارن. رباب که روحش از این داستان خبر نداشت یهو با سوالات ترسناکی روبرو میشه که چرا کشتی، چطوری کشتی، چطوری خاک کردی و از این مدل بازجویی‌ها. برای رباب و نیر حکم بازداشت موقت صادر میشه و روز بعد 2 تا مأمور نیر رو میبرن ده تا جای دفن جسد رو بهشون نشون بده تا اینکه اینجا دیگه بذاریم آیدا بگه که منم نفسی تازه کنم. صبح زود مأمورا نیر رو ور میدارن میرن ده. هر جایی از باغو که میگه میکنن ولی به جسد نمیرسن. نزدیک ظهر برمیگردن شهر رو به بازپرس میگن اصلا جسدی خبری نبود. نیر گفته بود شاید خواهرم بعداً جای جسد رو عوض کرده. رباب چی میگفت؟ اونجور که من از بابام شنیدم، یعنی بابام اینجوری واسه ما تعریف کرد، گفت بازرس دوباره زدم رو ربابو برداشته آورده جلو بابام یه چند تا سوال ازش پرسید. زنم و ربابم میگه من چرا باید شوهرم بکشم؟ اصلا همه میدونن احد 6 ماه تو ده کشاورزی میکرد، پاییز و زمستون میرفت شهر بنایی، هر یه هفته یه باری 10 روز یه باری سر میزد بهمون. اون سال وسطای بهمن یه برف سنگین اومد، احدم نیومد، گفتن جاده بسته شده. من صبر کردم 2 هفته شد نیومد. هفته سوم با همین برادر شوهرم رفتیم پاسگاه.
اونم یه چند باری پیگیر شدن، هی منتظر جواب شهر موندیم، خبری نشد. یه ماه بعد دیگه 2 برادرش رفتن شهر، جویا شدن ولی خبری نشد. مثل اینکه زنمو اصرار داشته که این خواهرش نیر داره دروغ میگه. فکر می‌کنین چرا نیری همچین اتهام سنگینی رو به خواهرش زده بود؟ نمیدونم، مثل اینکه نمیدونم که چه عرض کنم، انگار سر ارث و میراث با هم دعوا داشتن. بازپرس به این فکر میکنه که مسیر دیگر رو بررسی کنه و چون طبق تجربه توی رفتار رباب صداقت و سادگی بیشتری میدیده، تصمیم میگیره از پزشک قانونی و شهرداری آمار جسدهای بی‌هویت بهمن و اسفند سال 75 رو استعلام کنه. 2 روز بعد رباب رو میبرن بازپرسی که چند تا عکس بهش نشون بدن. تا میرسن به صفحه 4 رباب خشکش میزنه و جیغ میزنه که این عکس احده، جسدی که بهمن همون سال یه رفتگر شب بغل جوب پیدا کرده و به پلیس زنگ زده و پلیس تحویل پزشک قانونی داده بود. توی پروندهش هم علت مرگ سکته قلبی ثبت شده بود، ولی چون کسی دنبال جسد نیومده بود یه مدت بعد شهرداری جسد رو دفن میکنه و خلاصه بازپرس به رباب میگه وقتی نیر رو آوردن تو اتاق حرفی از پرونده و عکس احد نمیزنه. بازپرس میخواسته ببینه واکنش نیر در برخورد با عکس جنازه احد چیه. نیر رو میارن توی اتاق و بازپرس ازش میخواد که دوباره ماجرای قتل رو با جزئیات تعریف کنه. نیر هم داستان قبلیش رو بدون یه واو کم و زیاد تعریف میکنه تا اینکه افسر پرونده تصمیم میگیره سنگین ترین مدرک رو مثل پتک بکوبه تو سر نیر تا شاید دهن باز کنه و واقعیت رو بگه. بازپرس آلبوم رو باز میکنه، عکس صفحه 4 رو نشون نیر میده. نیر جا میخوره، اون هم مثل خواهرش پس میفته. دیگه ورق برگشته بود و حالا برای نیر راهی باقی نمونده بود به جز اعتراف. تو میدونی جریان پاپوش نیر برای خواهرش چی بود؟ باورتون میشه هر چی من تا حالا گفتم و هر چی شنیدین ساخته ذهن مریض این نیر بی همه چیز بود؟ ببین الان تازه شروع کنین گوش کردم به حرفام که میخوام داستان تازه از الان بگم، یعنی از الان همه چی شروع میشه. پس بازپرس بالاخره نیر رو گیر انداخت. ببین آگاهی رو ول کنی، خبرهای اصلی تو خونه ما بود، یعنی یه آتیشی روشن شد که نگم براتون. چی شد مگه؟ اون روز کذایی که مامانم زنگ زد به نیر، گفتم بهتون که گفت پاتو از زندگیم بکش بیرون و فحش و فضیحت و اینا. نیر چی گفت؟ گفت صبر کن هر وقت آقا جمال اومد خونه من در حضور ایشون براتون توضیح میدم. حالا نگو میخواسته واسه خودش وقت بخره، یه داستانی جور کنه و اینا. اینطوری که بابام گفت زنگ میزنه به بابام میگه وای زنت ماجرای من و تو رو فهمیده. مگه ماجرایی داشتن؟ ماجرا مال 1 دقیقشه خانم، 4 سال و نیم سیغه بابام بوده. خلاصه به بابام میگه بیا یه تیر بزنیم با دونشون. من کلی فکر کردم، به نظرم جلسه امشب با زنت باید افشای راز مگویی باشه، یه چیزی که ازم مهین کپ کنه، یه چیزی که مهین تا شنید ازم به خاطر شکش عذرخواهیم بکنه و فلان اینا. بعد میگه بیا بگیم رباب احدو کشته. منم میگم من شاهد بودم ولی از ترس چیزی نگفتم. اینجوری از شر ربابم راحت میشه. رباب چه گناهی داشت این وسط آخه؟ اختیار دارین آقا، اختیار دارین. نیر جون همه جوره دلش از رباب پر بوده، از قدیم الایام تا اون موقع که پای ارثی اومده وسط. داستان از این قرار بود که نیر هیچ وقت از رباب خوشش نمی اومد و موضوع ارث و میراث آخرین انگیزش واسه این حس بیزاریش بوده. نیر به خواهرش گفته بود شما دوتا سر زندگیاتون بودین و من اسیر این پدر مادر پیر بودم، من واسهشون پرستار بودم، پس حداقل این خونه باید به من برسه که جایی واسه زندگی ندارم. ولی رباب که مخالف بوده و میگه من 4 تا یتیم رو دستم مونده، اگه تو از یه پدر مادر پیرمون نگهداری کردی منم واسه این 4 تا بچه هم پدر بودم هم مادر. خلاصه که رباب از حقش کوتاه نمیاد. ولی اگر فکر کردین موضوع ارث و میراث اصلی ترین انگیزه نیر برای دشمنی با خواهرش بوده، سخت در اشتباهی. واقعیت اینه که نیر تو نوجوانی عاشق احد بود و واسه چند تایی هم نامه عاشقانه فرستاده بود، ولی احد دلش یه جا دیگه گیر کرده بود و آخرش هم با سماجت به خواسته دلش میرسه و با رباب ازدواج میکنه. جمال به بازپرس گفته بود نیر وقتی به من ابراز علاقه کرد اولین چیزی که نشونم داد نامه‌های عاشقانه‌ای بود که برای احد فرستاده بود و احد پسش داده بود. بعدش هم به جمال گفته تو برای من شبیه ترین آدم به احد هستی، نظر من با حسرت عشق برادرت برم زیر خاک. جمال میگه البته من تصمیم نداشتم بابت قتل جعلی احد شکایت کنم، ولی پافشاری مهین برای رفتن پیش پلیس همه چیز رو به هم میریزه. به قول جمال نیر به هیچ چیزی فکر نمی‌کرد جز اینکه ارث بیشتری بهش برسه. شک مهین برطرف بشه و اون بتونه با آرامش با شبیه ترین مرد به احد زندگی کنه.
دوستای کارگاه اسمیتی خدا قوت. احتمالاً دهنتون باز مونده از فتنه‌ها و نقش‌های عجیب غریبی که آدما به ذهنشون میرسه، حتی نسبت به همخون خودشون. لطفاً در مورد این پرونده ویژه نظراتتون رو بنویسین و لایک و سابسکرایب هم که فراموش نمیشه. پس ممنون و خدا نگهدار تا برنامه بعدی.